توی این سوال توی قسمت الف صورت سوال میگه که نشون بدید عبارت سیگمای ایکس پریم وای پریم منهای تau ایکس پریم وای پریم به توان 2 مستقل از زاویه المان با یا زاویه دوران محور هست با محور افقی یا مستقل از زاویه تتا هست به اصطلاح. خب اگر من یک دایره مهر بکشم، فرض کنیم یک دایره مهر داریم به این شکل، این دایره مهر x پریم این نقطه باشه، x پریم اینجا و y پریم هم این نقطه، این هم y پریم، این هم خط مربوط به المان. خب نقطه وسط نقطه اوریج هست یا سیگمای اوریج هست، این نقطه سیگمای اوریج هست و شعاع دایره مهر هم با R نشونش بدیم. خب میتونم من بنویسم که سیگمای x پریم رو اگر بخوایم پیدا بکنیم میشه سیگمای اوریج به اضافه با R، این هم زاویه 2 تتای پی، به اضافه با R کوسینوس 2 تتای پی. R کوسینوس 2 تتای پی میشه این مقدار. اگر سیگمای وای پریم رو بخوام پیدا بکنم میشه سیگمای اوریج منهای R کوسینوس 2 تتای پی، یعنی از این سمت بایستی از R مقدار از سیگمای اوریج مقدار R کوسینوس 2 تتای پی رو کم بکنیم تا مقدار وای سیگمای وای به اصطلاح به دست بیاد. خب تاو ایکس پریم وای پریم چقدر میشه؟ تاو ایکس پریم وای پریم هم بر این اساس میشه R سینوس 2 تتای پی. خب بیایم این عبارت رو حالا تشکیل بدیم ببینیم چی میشه. یعنی اگر من بنویسم سیگمای x پریم سیگمای وای پریم منهای تاو x پریم وای پریم رو بخوام پیدا بکنم، بایستی سیگمای x پریم رو در سیگمای وای پریم ضرب بکنم. خب چه عبارتی به من میده؟ میشه سیگمای اوریج به توان 2، سیگمای اوریج در آر کوسینوس 2 تتا ضرب میشه، علامت منفی داره، این سیگمای اوریج هم در این ضرب میشه، علامت مثبت داره، پس حذف میشه. ترم دیگه که باقی میمونه این ترم هست که میشه منهای R2 سینوس 2 تتای پی، R2 کوسینوس 2 تتای پی، R2 کوسینوس 2 تتای پی به توان 2. خب این سیگمای ایکس پریم وای پریم یه منهای تاو ایکس پریم وای پریم به توان 2 هم داریم، به توان 2 هم داریم. خب تاو ایکس پریم وای پریم هم این مقدار هست، پس میشه منهای با R2 زیرش بنویسم منهای با R2 سینوس 2 تتای پی، 2 تتای پی. خب میتونم فاکتور بگیرم. اگر فاکتور بگیرم از این عبارت R2 سینوس 2 تتای پی فاکتور بگیرم، از R2 فاکتور بگیرم میشه سیگمای اوریج به توان 2 منهای R2. چرا؟ چون کوسینوس 2 تتای پی به اضافه سینوس 2 تتای پی میشود 1. پس شد در مجموع سیگمای x پریم سیگمای y پریم منهای تاو x پریم y پریم شد سیگمای اوریج به توان 2 منهای R2. پس میبینیم که این عبارت مستقل از زاویه تتا هست و فقط مربوط میشه به نقطه وسط دایره مهر و شعاعش و ربطی به زاویهش نداره. این قسمت اول مسئله. ضمن در ادامه توی قسمت اول میگه نشون بدید که این عبارتی که اینجا مطرح شد خطیه که از مرکز از مبدأ به دایره مماس شده. یعنی نشون بدید که این خط رو من ترسیم بکنم، این عبارت این خط هست. خب اگر من بخوام این خط رو ترسیم بکنم، این خطی که مماس شده به دایره، یک خط هم اینجا هست و یک خط هم اینجا، یک مثلث داریم که این زاویه 90 درجه هست چون خط اسمشو بذاریم OA مماس هست به دایره. مرکز رو هم اسمشو بذاریم B. خب الان یه مثلث قائم الزاویه داریم. توی مثلث قائم الزاویه من میتونم این عبارت رو بنویسم وتر یعنی OB به توان 2 برابر با OA به توان 2 به اضافه با AB به توان 2. خب میتونم مقدار OA رو
از این تساوی بیارم بیرون. او به توان 2 میشه او بی به توان 2 منهای آ بی به توان 2. خب او بی چی هست؟ او بی همون سیگمای اوریج هست، پس میتونم به جاش بذارم سیگمای اوریج به توان 2. آ بی چقدر هست؟ آ بی هم برابر با آر هست، منهای آر به توان 2. میبینیم که این عبارت مساوی همون عبارتی هست که ابتدای مسئله داشتیم. پس عبارت سیگمای x پریم به توان سیگمای x پریم سیگمای y پریم به توان 2 سیگمای x پریم سیگمای y پریم منهای تau x پریم y پریم به توان 2 همون خطی هست که از مبدأ به دایره مر مماس شده. خب این مال قسمت الف. قسمت ب چی میگه؟ قسمت ب میگه که با استفاده از ویژگی‌های نامتغیرها یا اینوریانت ها برای آ نشون بدید که تنش برشی رو بر حسب سیگمای x و سیگمای مین و سیگمای ماکس میخواد تاو x y رو بر حسب تنش‌های عمودی سیگمای x، سیگمای y و سیگمای ماکس و سیگمای مین مشخصش بکنه با استفاده از اون قسمتی که توی اون مسئله که توی قسمت الف به دستش آوردیم. یعنی ما این عبارت رو داریم. خب اگر این عبارت رو داریم x پریم y پریم یا زاویه هیچ تأثیری توی مسئله ما نداشته. پس من میتونم بیام بنویسم که سیگمای x پریم سیگمای y پریم منهای تاو x پریم y پریم میتونم بیام این رو بر حسب تنش‌های ماکس بنویسم. یعنی به جای x سیگمای ماکس بذارم، به جای y مین بذارم و به جای تاو هم تنش‌هاش رو. پس میتونم بذارم سیگمای ماکس ضرب در سیگمای مین منهای منهای چی؟ منهای تاو ماکس و مین. تاو در نقطه‌ای که سیگمای ماکس و سیگمای مین ایجاد میشه تنش برشی 0 هست، پس منهای 0. پس من عملا بایستی به این شکل بنویسم که تاو x پریم y پریم رو ببرم اون سمت تساوی برابر با این توان 2 هم داشت، به توان 2 برابر با سیگمای x پریم سیگمای y پریم منهای سیگمای ماکس سیگمای مین. در از توی این ترم چون به زاویه ارتباطی نداشت، من به جای اینکه از این خط استفاده بکنم از خط افق استفاده کردم. توی خط افق ما سیگمای ماکس رو داریم و سیگمای مین رو داریم و تاو 0 هست. پس من روی زاویه 0 این عبارت رو بازنویسی کردم. خب حالا میتونم بنویسم تاو x پریم y پریم میشه چی؟ میشه رادیکال، البته مثبت و منفی رادیکال سیگمای x پریم سیگمای y پریم منهای سیگمای ماکس سیگمای مین و عبارت تنش رو بر حسب تنش برشی رو بر حسب تنش‌های عمودی و تنش‌های ماکس و مین نوشتیمش.